اگه میخواید در رابطه با پرورش گاو شیری اطلاعاتی رو کسب کنید با ما همراه باشید. سلام. امروز میخوام در رابطه با سود و زیان پرورش 25 رأس گاو شیری مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. قبل از اینکه مطالب رو خدمت شما دوستان عرض کنیم، چند تا نکته رو حتما یادآور بشیم که دوستان مطلع باشن، بعداً وارد این کسب و کار بشن. اولا اینکه توضیحات ما به هیچ دلیل مبین این نیست که شما دوستان وارد این کسب و کار بشید. نکته بعد اینکه به هیچ وجه در رابطه با کسب و کار ما توصیه نمی کنیم که وارد بشید یا نشید. ما فقط اطلاعات سود و زیان رو در اختیار شما دوستان عزیز قرار میدیم. تصمیم گیری برای نگهداری و ورود به این کسب و کار با شما هست. ما هم در کنار شما دوستان هستیم تا راهنمایی های لازم رو خدمت شما عزیزان داشته باشیم. میپردازیم به بحثمون. شرایط خرید گوساله رو داریم. در شرایط خرید گوساله حتما باید سالم و پرتحرک باشند، دارای شجره نامه باشن. شما ببینید میخواد یه دونه کارخانه رو خریداری کنید، کارخانه‌ای که تولید شیری براتون انجام میده. این کارخانه حتما باید سالم و از نظر بیماریزایی هیچ گونه مشکلی هم نداشته باشه. تلیسه 6 ماه آبستن هولشتاین اصیل اسکیتسدار رو ما براتون در واقع در نظر گرفتیم که خریداری کنید. موقع خرید حتما از شرکت‌های معتبر خرید خودتون رو انجام بدید تا این شجره نامه رو براتون بدن، شناسنامه دام رو براتون بدن. ترجیحاً از نزدیکترین محل خریداری کنید، چون استرس حمل و نقل دارن اینا و این استرس حمل و نقل باعث بیماری میشه، باعث افت تولید دام میشه و کیفیت تولید میشه. ترجیحاً این که یک جا خریداری کنید، از یک شرکتی یک جا خریداری کنید و این رو برفرض از یک شرکت 2 تا، از شرکت دیگه 3 تا، اینجوری سعی کنید خریداری نکنید. این شرایط خرید. اسکیت منظور این که شما بتونید در واقع رنگ و بعد عکس این رو داشته باشید تا به طور واضح بتونید دام خودتون رو شناسایی کنید و توی ذهنتون بمونه که کدوم دام چه نوع تولیدی داره و چقدر تولید داره و چه خصوصیاتی کلاً باید داشته باشه. قبل از اینکه وارد نگهداری بشید، فرم مشخصات دام رو حتما یا به صورت نرم افزاری یا به صورت دفترچه رو ثبت کنید دوستان. نصب شماره گوش هست، همون اسکیت یا عکس برداری هست. صدور شناسنامه یعنی شناسنامه دام رو باید خودتون قبلا داشته باشید موقع خرید و خودتون هم به اون اضافه کنید. تعیین سهم نژادی و درجه خلوص دام رو حتما باید داشته باشید. تنظیم شجره نامه دام و تعیین شماره ثبت یا کد ثبت هم حتما باید کد چند رقمی ثبت هم براش داشته باشید. بسیاری از دوستان در رابطه با مصرف آب دام مطالبی رو پرسیده بودن. اینم خدمت دوستان بگیم برای تولید هر لیتر شیر ما نیاز به 2 تا 4 لیتر آب داریم. یعنی مصرف آب رو حتما دوستان در نظر بگیرن و وقتی میخوان این کسب و کار رو شروع کنن ببینن که آیا این آب رو میتونن تو منطقه خودشون تأمین کنن یا نه. البته 2 تا 4 گفتیم بستگی به شرایط دام، تغذیه دام، گرما و سرما، اینها میزان مصرف آب فرق میکنه. به همین خاطر ما اون 2 تا 4 لیتر رو خدمت دوستان گفتیم. آب مصرفی گاوهای خشک بین 25 تا 50 لیتر در روز. گوساله 1 ماه 4 تا 6 لیتر. آب مصرفی گوساله 2 ماه 6 تا 9 لیتر در روز. گوساله 3 ماه بین 8 تا 11 لیتر. 4 ماه بین 11.5 تا 13 لیتر در روز. گوساله 5 ماه بین 14 تا 17.5 لیتر در روز و 15 تا 18 ماه 22 تا 27 لیتر و تلیسه 18 تا 24 ماه هم بین 28 تا 36 لیتر مصرف آبش است. بازم گفتم این مصرف آب بستگی به شرایط محیطی کم و زیاد ممکنه بشه. اما فضای لازم برای پرورش رو خدمت دوستان میگیم. فضای مورد نیاز 125 متر مسقف و 250 متر بهاربند رو باید در نظر بگیرید. پس فضای لازم و تجهیزات اینو دوستان حتما به خاطر داشته باشن. و من منبع هم خدمت دوستان دادم. سازمان نظام دامپروری کشور، جلد 1 و سال انتشارش هم 1886 است. هر گوساله 2 متر تلیسی آبستن 1.4 و مسقف 2.8 متر. گاو نر 8 متر، 12 متر بیمارستان و 6 متر باکس زایش، آبشخور،
تهویه فرغون حمل جیره، علوف خردکن، شیردوش سیار 2 دستگاه و غیر از اینا مسائل دیگری هم هست که ما اگر بخوایم به صورت صنعتی این رو نگهداری کنیم حتما باید شرایط صنعتی رو هم در نظر بگیریم. بیشتر برای دوستانی که علاقه‌مندن پرورش گاو شیری رو انجام بدن ما این بحث رو در واقع شروع کردیم. میریم به اطلاعات عمومی قیمت ها که در مهر ماه 1402 تنظیم شده. قیمت هر کیلو علوفه و کنسانتره، ببینید علوفه و کنسانتره دوستان اشتباه نکنن، ما قیمت علوفه و کنسانتره رو جمع کردیم تقسیم بر تعدادشون کردیم اومده 9000 تومان در مهر ماه 1402. یعنی اگر شما کنسانتره بخرید و قیمتش 13 تا 14 هزار تومان باشه ممکنه شما بخواید از ذرت علوفیه استفاده کنید قیمتش 2000 تومانه. خب این میاد سرشکن میکنه اون قیمت مربوط به کنسانتره رو و قیمت شما رو پایین میاره. خوراک مصرفی گاو شیری پرتولید میانگین 28 کیلو شیر رو در نظر گرفتیم که 32 کیلو با علوفه سیلو و کنسانتره در روز. یعنی همه اینها رو ما در نظر گرفتیم، گفتیم که 32 کیلو مصرف غذاشون هست. خوراک مصرفی گوساله 10 کیلو در روز، قیمت 9000 تومان تا 6 ماهگی. اینم بعد از زایمانشون در نظر گرفتیم که اگر زایش انجام بدن این مقدار روزانه 10 کیلو ما در واقع خوراکش رو در نظر گرفتیم. قیمت گوساله 6 ماه هم 45 میلیون تومان، الان شاید بیشتر هم شده باشه، نوسان داره. به هر حال نوسان قیمت ها رو هم دوستان در نظر بگیرن. زایش 90% حدوداً 22 است. قیمت شیر 15000 تومان دم در گاوداری. میزان تولید شیر در 10 ماه میانگین 28 لیتر، هر دام 8400 لیتر در دوره شیرواری و 25 رست رو ضرب در 8400 لیتر میکنیم که 210000 لیتر برامون شیر تولید میکنه. 210000 لیتر رو در 15000 تومان ضرب میکنیم 3 میلیارد و 150 میلیون تولید شیرمون هست. ببینید تولید به دست اومد. ما اومدیم گوساله شیری رو خریداری کردیم، یعنی در واقع تلیسه شیری خریداری کردیم، اینو پرورش دادیم تا زمان زایش و بعد از زایش هم تولید شیرمون رو خواهیم داشت. پیک تولیدمون هم 2 ماه در 2 ماه پیک تولیدمون هست و آرام آرام میزان پایین میاد که ما 10 ماه رو هم برای اون در نظر گرفتیم. خب هزینه خوراک رو هم، این هزینه تولید شیر بود، هزینه خوراک رو هم بررسی کنیم. دوستان ببینید خیلی از دوستان به ما ایراد میگیرن شما غذای گوساله ها یا شیر گوساله ها رو در نظر نگرفتیم. ما شیر گوساله ها رو هم در نظر گرفتیم. ویلا گاوهای پرتولید 35 تا 40 لیتر شیر تولید میکنند، ما 28 لیتر به طور میانگین رو در نظر گرفتیم. ما بریم هزینه خوراک در مهر ماه 1402 25 رست گاو شیری رو بررسی میکنیم. خب کل علوفه و کنسانتره مصرفی گاو شیری حدوداً 2.6 میلیارد تومان. محاسبات رو دقیق انجام دادیم، با بسیاری از پرورش دهندگان صحبت کردیم، خودمون در واقع ناظر فارم 50 رأسی هم هستیم، میدونیم چی داریم میدیم بهشون، هیچ مشکلی هم از این بابت نداریم. کل علوفه و کنسانتره مصرفی گوساله هم از قرار اگر روزانه 10 کیلو مصرف کنن حدوداً 356 میلیون تومان هم برای 6 ماه اینو در نظر گرفتیم. خرید قیمت تلیسه 6 ماه آبستن 25 رست، هر رست 130 میلیون تومان، 3 میلیارد و 250 میلیون تومان خرید این 25 رست میشه. باز سوالاتی در داخل پیج از ما میپرسن که ما چقدر هزینه بذاریم برای پرورش گاو شیری. ببینید گاو شیری هزینه بر هست، 25 رستش حدود 3 میلیارد و 250 میلیون تومان شد، ممکنه بیشتر یا کمتر هم باشه. میریم به قیمت‌های فروش. قیمت فروش گوساله اگر 22 رست ما گوساله داشته باشیم، یعنی ما میزان زایمانمون 90% باشه، از 45 میلیون تومان میشه 990 میلیون تومان. هزینه دارو واکسن 20 میلیون، هزینه آب و برق و گاز 20 میلیون باز بیشتر در نظر گرفتیم. هزینه دامپزشکی و حمل و نقل 20 میلیون، حمل و نقل هم گفتیم از مراکز نزدیک خریداری میکنیم. هزینه 12 ماه کارگر ماهی 15 میلیون تومان در نظر گرفتیم، به اضافه یک ماه عیدی حدوداً
95 میلیون تومان. جمع کل هزینه 3 میلیارد علوفه حدوداً، به اضافه 195 میلیون کارگر و 60 میلیون سایر که در اینجا ما این 60 میلیون رو نوشتیم براتون، حمل و نقل و دارو و مسکن و گاز و برق، میشه 3 میلیارد و 250 میلیون تومان کلا هزینه. ما هزینه هامون شدیم. فروش شیرم داریم 3 میلیارد و 150 میلیون، به اضافه 1 میلیارد و 100 میلیون تومان هم گوساله میشه 4 میلیارد و 250. پس کل سودمون شد 4 میلیارد و 250. کل هزینه هامون هم شد 3 میلیارد و 250. سودمون برای سال اول، دوستان من تأکید میکنم این رو، برای سال اول 1 میلیارد تومان برای 25 رأس گاو شیری اصیل خالص هولشتاین. شما خودتون هم باید تو بحث گاو شیری حتما دانش فنی رو داشته باشید. خیلی از دوستان همینجوری نگهداری میکنن بدون اینکه جیره مناسب بدن، جیره استاندارد بدن. من خواهشم این هست که با کارشناسان ما مشورت لازم رو حتما انجام بدید تا بتونید سود بیشتری رو در واقع داشته باشید. این بود در واقع هزینه سود زیان پرورش گاو شیری که به صورت خیلی ساده و روان ما خواستیم در اختیار دوستان قرار بگیره. امیدوارم که همیشه پرسود باشید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. وقتتون بخیر. خدا نگهدار.